نمایشگاه صفایی از اورشلیم همراه ماست. بیشتر درباره همین صحبتی که بین نتانیاهو و جو بایدن و بعد تکذیبیه نتانیاهو بیشتر به ما بگو. بله، خب این تکذیبیه نتانیاهو اقدام بی سابقه نمیشه گفت، ولی کم سابقه ای هست که دفتر نخست وزیر اسرائیل در روز شنبه، روز مقدس یهودیان، بیاد و چنین بیانیه‌ای بده. معمولا فقط در زمان جنگ هست که دفتر مسائل مربوطه به جنگ هست که دفتر نخست وزیری در روز شنبه بیانیه میده، اما دفتر نتانیاهو به نظر میاد این موضوع انقدر براش مهم بود که این بیانیه رو امروز داد، تکذیب کرد صحبت‌هایی که به نقل از او شده بود. او گفت که این موضعی که سالهاست به گفته او داشته و الان هم داره رو در گفتگوی با بایدن هم تکرار کرده، اینکه او فکر میکنه که اسرائیل باید کنترل امنیتی نوار غزه رو بعد از پایان جنگ در دست داشته باشه که نوار غزه دیگر تهدیدی برای اسرائیل نباشه، و به گفته او این موضوع در تضاد هست با در واقع تشکیل یک کشور فلسطینی، یک حاکمیت مستقل فلسطینی به گفته او، و گفت که خب کاریش هم نمیشه کرد. این حرفی هست که او پریشب هم در کنفرانس مطبوعاتیش بیان کرده بود و در اونجا گفته بود ما این رو به دوستان خودمون هم میگیم. اما بعد از اینکه دیشب با بایدن صحبت کرد، رئیس جمهور آمریکا در یک در واقع بعد از صحبت با نتانیاهو یک سخنرانی داشت با در واقع شهرداران آمریکایی، در اونجا یک خبرنگاری ازش در این مورد پرسید. بایدن گفت که نخیر، نتانیاهو نگفته با هر گونه تشکیل کشور فلسطینی مخالف هست، و وقتی که اون خبرنگار از بایدن پرسید که خب با چه نوع تشکیل کشور فلسطینی موافق هست، نتانیاهو جواب بایدن در واقع گفت، این رو بعدن خواهیم گفت، باید گفت این بیانیه که امروز نتانیاهو داد با واکنش‌هایی هم در اسرائیل همراه بوده، از جمله یائیر لاپید رهبر اپوزیسیون پارلمانی اسرائیل که در یک توییتی نوشت که او هم وقتی که در دولت بود اختلافاتی با کشورهایی مانند آمریکا داشت، اما این اختلافات همیشه پشت درهای بسته بودند و برای منافع اسرائیل هیچ وقت این مسائل رو در ملأ عام و در شبکه‌های اجتماعی مطرح نمی‌کرد. متشکرم از توضیحات همکارم اشکان صفایی، اورشلیم.